بیا زن داداش، لطفاً یه چیزی بخور. نباید تو قبر خاک بریزن و بابام نباید تنها بشه. نه زن داداش، همه دفنش کردن و رفتن. خب شما هم برین دیگه، اینجا رو سر ما آوا شدین که چی بشه؟ از اینجا برو، از اینجا برو دیگه. نمیخوام دیگه جلوی چشمم باشی. بیا عزیزم یه چیزی بخور. از گلوم پایین نمیره. شما یه ذره میل کنین. اگه به خودتون نرسین کی میخواد این زندگی رو جمع کنه؟ دیگه همه مسئولیت ها با شماست. پاشو سنا، بریم خونه، خیلی دیر شده. وای خواهر، چیزی که نخوردی 2 لقمه بردار. ما اصلا تو خونه یه میت چیزی نمیخوریم. شما درست میگین. تو این موقعیت ها چیزی از گلو پایین نمیره. ولی شکم غذا میخواد. خب میریم تو خونمون میخوریم. پاشو سنا، مگه نشنیدی؟ مامان، تاره طفلی از صبح چیزی نخورده، یه ذره بهش غذا بدم؟ دارم میگم پاشو بریم. بعد برای من داستان میبافی؟ زود پاشو ببینم. حالا یکم دیگه بشینید لطفاً. لطفاً. آها، ببینم شماها فکر کردین هم بی عقلم هم کرم. همه چیو شنیدم، خوبم فهمیدم. من فقط دارم به خونه یه میت احترام میذارم. پس مجبورم نکنین دهنمو باز کنم. پاشو، زود باش. کجا؟ یه لحظه. چی شده خیلی؟ یه لحظه وایسا خواهر.